दोस्ता मुतसफ़ाना हालाती राह बरे पंजाब रफ्तो व कराची रफ्तो बिल्कुल गदर ख़राबा दिशाव द नज़दीकी मुसाखिल दर अड़शम 23 नफर ताक द बाद از شناخت کشته دودنی شوقوی دگاش पंजाबिया و از قرار نقل تیوی تقریبا 80 دنه موټر هم درد ده موټری کولا و میوه و موټرهای شخصی پیکاپ و ټیکسی و فلان فلان اگرچه دیروز تبالی از رای گوجای سفر نه سمیرزا بسیار مجبور بود ناجورا و هر دو بعد سیما بعد مکرچی مبری دیروز و رفته شکر بیگا د خیریت رسیده لیکن مهربانی کن امروز پر خبر دارم چیلو ما هرچی مجبوری باشه برای سفر پر نشین خدا شما را از هر بلا نگاه کنه خدا شما را از مجبوری های ناجوری و دیگر مجبوری ها نگاه کنه امروز سفر نکن که تبال را بالکل خرابه مناسبی سفر نیه سلامت بشه